قسمت آخر بیایم اینجا یه سکشن بذاریم اینجا، اینو بنویسیم. البته سخت نیست، که خیلی ساده است، یعنی میخواید درستش بکنید دو تا اطلاعات دیگه است. حالا درستش میکنم و در نهایت این دیگه، حالا اینا لینکن URL میتونه قرار بگیره و بیاید درستش بکنید. سخت نیست، این هم همینطور خیلی ساده است. این دیگه پایینش دیگه واقعا کار ساده، یه خودتون میتونید درستش بکنید. من اینجا رو هم پیاده میکنم تمامش. بریم این قسمت هست، بریم رو بذارم مثلا فوتر و مثلا نیک فوتر، اینه نیک فوتر و یه تگی داریم به نام فوتر رو بذاریم داخلش و برگردیم این انتها دیگه. اینا ریسپانسیو هم خیلی زیاد شد CSSش، ولی خب ارزش رو داشت. بیایم انتها، من اینجا در واقع بیام بگم که نیک فوتر و نیک فوتر. خب بیایم بریم کلاس کانتینر، یه ارزن در برام فوتر که میتونه توی فوتره بیاد یه سکشن رو یاد قرار بگیره، دوتا پی داخلش، P1 و P2. راحت بیایم اینجا کپی و پیست کنیم مقدار یکم به این شکل و مقدار دوم به همچه چیزی قرار بگیره. اصلا نیاز نیست اینجا کپی قرار بدیم بزنیم. خب این وان و این توش، بریم اینجا رفرش کنیم ببینیم چه خبره. خب بریم درستش کنیم. این دومی خیلی بزرگ شد، مثلا اینجا پایین دیلیتش. خب بریم درستش کنیم. برگردیم بگیم که فوتر خب ویتسش بیاد بشه 100% و کانتینر فوتر بود که درسته و هیت هم نمیخواد، یه پدینگ هم داشته باشه در حد 20 پیکسل و یه باکس سایزینگ بوردر باکس و یه بک‌گراند کالر که الان میریم کالرش رو در یعنی اینجا یک و خب یه خاکستری کم رنگه و به این شکل و به این شکل پیادش کرد، رنگش به این شکل شد. خب فرضاً داره که داخلش هستن. بیایم برگرده بگیم که کانتینر مقدار در واقع فوتر و سکشن اول، من چون احتمال دو تا استفاده میکنم، بیاد سکشن اول که توش وجود داره بیاد به طور مثال ویتسش بشه فکر کنم 80% خوب باشه و مارجین صفر رو اتاقش بدیم. خوبه و سراغ فرزندانش تگ پی اول انتی چایلد وان و بیاد فونت فامیلیش کامیک باشه باز بهتره. اولی به این شکل، رنگش کالرش فکر میکنم گری استفاده میکنه بهتره چون گری بود خودشم و فونت سایزش هم کم بود، یعنی 12 پیکسل هم فکر میکنم بهتر باشه، 13 حد اکثر بودش و یه لاین هیت 35 پیکسل هم بدیم خوب میشه. 30 نظرم بهتره، خوبه. البته خودش انقدی فاصله نداره، خودش نهایتا 20 داشته باشه به این شکله و یه مارجین باتم در حد 10 پیکسل هم قرار داده و این هم دقیقا برای پی دومی هم همین کار رو انجام میده. به این شکل تقریبا شبیهش. جاستیفای هم میبینید نیستش، ببین خیلی ساده اومده طرحش کرده، جاستیفای هم نکرده، رنگش هم به این شکل هستش. خب بریم یه خط بندازیم زیر این سکشنمون. دقیقا اگر دقت بکنید یه بوردر داره، مثلا یه بوردر پاترن در حد مثلا 1 پیکسل این سته مثلا TMK
که خب میتونستیم این رو یه پدینگ باتمش بدهد سکسه و یه باکس سایزینگ بورده باکس هم بهش بدیم. باز الان بهتر شد. خب در نهایت بیایم براش لینک ها رو قرار بدیم دیگه. بیایم اینجا و یه سکشن دیگه قرار بدیم. خب توی سکشن بیایم و لینک ها رو قرار بدیم. توی این لینک ها اگر دقت بکنید توی این قسمت اینا هر کدوم میتونن یه اصطلاحاً یه دونه مثلا اولیه رو برداریم، 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا میتونیم 5 تا سکشن دیگه داخلش قرار بدیم. بیایم سکشن و تو هر کدوم از اینها ULL یا نو رو بذاریم دیگه، چون لینک که به قوام اساسه و خوب بشه توش ULL و تگ A به طور مثال اولی باشه شاپ لرن و دومش باشه مثلا من یه دونه رو میسازم، بقیه دیگه همون کپی مک و این باشه آیپد و این باشه آیفون و این هم باشه واچ و در نهایت همینقدر است. واچ و خب ببینیم چه کردیم. خب این طبیعتا به این شکل قرار میگیره. خب میخوام از فلکس استفاده کنیم و داخل این سکشنه دوباره خودش یه کنترل دی داره، میشه سکشن دوم 5 تا بود اگه اشتباه نکنم، 2 تا 4 تا 3 تا و 4 تا و در نهایت 5 تا. خب اگر بزنیم 5 تاش زیر هم دیگه است دیگه، حالا یه چیز داخلی مشخصه به این شکل بعد بیان اینجا کنار هم دیگه قرار بگیرن. خب مقداری که داریم اینجا میبینیم این فوتر سکشن اول انتی چایلد 1 ما اومدیم براش یه دونه بوردر قرار دادیم. خب و حالا پی انتی چایلد بعدی رو به این صورت بیایم بگیم که بریم تو فیلم بعد فیلم تو رنگش